خب سلام علیکم، خوش آمدید به برنامه بعدی امروزی ما. امروز من با شما میخوایم مایکروسافت ورد درس بدم. خب مایکروسافت ورد یک سافتویر است که توسط مایکروسافت تأسیس شده در سال 1983 و ورژن ویندوزش، یعنی ورژنی که ما امروز سرش گپ میزنیم، نوعیتش یعنی در سال 1989 تأسیس شد به خاطر ویندوز. کسایی که یونیکس یا اپل استفاده میکنن برای استفاده از سازوار و ما مهم ویندوز است. خب امروز درس اول که شروع میکنیم طریقه ایجاد صفحه است. معلومات واقع بحث بود که در ایجاد شما بیشتر از که سوال نمیکنن. خب امروز شروع میکنیم به طریقه ایجاد صفحه. در مایکروسافت ورد با سه طریقه میتونید یک صفحه ایجاد کنید. یکی از طریقه نیو پیج است که بر شما بعدا میزنم. طریقه دومش تمپلیت است که صفحه های پیش از قبل ایجاد شده است که اونا بالکل آماده است، میتونید آسان استفاده کنید. طریقه بسیار آسانش کنترل ان است که یک صفحه بخی سفید بسته میده که از این طریق میتونید شما یک صفحه جدید بالکل براتون باز کنید. الان میپردازیم که چطور شروع کنیم. خب این ما در صفحه ورد هستیم. اولین کاری که من گفتم شما میکنین از طریق نیو پیج است. نیو پیج اولین کار که هست میرین در فایل نیو بر شما میگه که چه قسم کاره. بسیاری ها صفحه بلانک استفاده میکنه، صفحه بیش سفید. خاطرم باز میفهمم که چه قسم جور کنم. طریقه دومه که بر شما گفتم از طریق تمپلیت است. باز اون فایل میریم نیو اینجا اینجا تمپلیت است. این صفحه هایی که پیش از قبل ایجاد شده کلش تمپلیت است. شما میتونید هر کدامش که به شما ضرورت داشتین کار کنید. و کسایی که مایکروسافت آفیس خریدن اونا یک لایسنس دارن. لایسنس به این بدلشون میخوره که بسیاری تمپلیت ها در مایکروسافت آنلاین است. به فرض مثال اگر کس میخواد یک سی وی جور کنه، مثلا سی وی یا رزومه، مایکروسافت برای شما این ویژگی را میده که پیش از قبل میبینید شما کل دیزاین های سی وی ماندگی شما فقط نام و آدرس یایتون پر میکنین، خلاص کل چیز آماده شده است. خب بازم قبلا براتون گفتم که فقط به کسایی است که لایسنس دارن، یعنی خریدن مایکروسافت آفیس. من چون که 100 یورو 150 یورو است اینجا. من نمیفهمم اینجا چند است. خب به فرض مثال مثلا من میخوایم که اینی سی وی من خوشو دارم، اینی مثلا میگم اینجا میریم کرییت، دانلود میشه. بعد از دانلود فقط میگه چیزی که میتونم سرچ کلیک میکنم و نام خدا هر چیز که باشه، آدرس، تحصیل، دیگری، کل چیزها اینجا میتونم استفاده کنم. طریقه دیگه که بسیار گفتم بر شما کنترل ان است. کنترل ان وقتی شما بزنید واسه بر شما یک صفحه دیگه میاد. خب اینه چه قسم بر شما بگم شما ببینید. فکر کنید که من این صفحه قبلی دارم، میخوایم یک صفحه دیگه. واسه کنترل ان میزنید واسه بر شما صفحه دیگه میاد. بسیار ساده، بسیار آسان. دیگه این سه طریقی بسیار مهمه که در مایکروسافت ورد مهم است که یک صفحه ایجاد کنین برای شما این مقابل. دیگه چیزایش نظر به قواعد یوتیوب باید هر ویدیو 5 دقیقه یا 6 دقیقه زیاد نباشه. خب من گوش میکنم که 5 دقیقه نگاه کنم میره تا برنامه بعدی. خدا یاد